چشم انسان یک شاهکار تکاملیه. میتونه حرکت رو ردیابی کنه، یک تک فوتون رو تشخیص بده در تاریکی مطلق و تشخیص بیش از 10 میلیون رنگ رو متمایز کنه. اما نکته اینجاست، نسبت به تقریباً همه چیز نابیناست. تو نمیتونی امواج رادیویی رو ببینی، حتی نمیتونی مادون قرمز یا فرابنفش رو ببینی، چیزهایی که سگت یا یه زنبور خیلی راحت میبینن. آره، شاید یه زنبور بیشتر از تو دنیا رو ببینه. بذار این یه ثانیه با غرورت بازی کنه. مارها میتونن مادون قرمز رو ببینن، اونا واقعاً گرمای بدنت رو میبینن. پروانه ها، اونا الگوهای فرابنفش رو روی گلها میبینن که تو هرگز متوجهشون نمیشی. و میگوها، بعضی از اونها میتونن 16 نوع گیرنده رنگی رو تشخیص بدن. تو کلاً 3 تا داری. پس وقتی میگی آسمون آبیه، در واقع منظورت اینه، این چیزیه که مغز من از نوریه که تونسته بگیره ساخته. اما آسمون واقعاً چیه؟ ما واقعیت رو نمیبینیم. ما تفسیر مغزمون از سیگنال‌های فیلتر شده رو میبینیم. یک شبیه سازی، نه چیز واقعی. چشمهات حقیقت رو بهت نشون نمیدن. اونا فقط به اندازه‌ای نشون میدن که بتونی زنده بمونی.